سلام بزرگواران. تا حالا به این موضوع فکر کردید که اگه سر صحنه تصادف رسیدید برای حفظ جان مصدومان چه کاری باید انجام بدید و چه کارهایی رو نباید انجام بدید؟ امروز میخوایم در مورد کارهایی که سر صحنه تصادف انجام بدیم صحبت کنیم. خیلی مهمه که بدونید چه کارهایی در اولویت قرار دارن تا جان مصدومان حفظ بشه و آسیب مجددی به اونها وارد نشه. مرحله اول این که قبل از نزدیک شدن به مصدوم‌ها ایمنی خودتون و دیگران رو بررسی کنید، به ترافیک نگاه کنید و از خطر ماشین‌های در حال عبور مطمئن بشید. سعی کنید خودرو رو در جای امنی قرار بدید و چراغ خطر روشن کنید و اگه تصادف در شب اتفاق افتاده با نور چراغ قوه، با گوشی چراغ خطر ماشین به رانندگان داخل مسیر هشدار بدید تا با کاهش سرعت خودشون منجر به تصادف دوباره نشن. در مرحله بعدی میریم سراغ ارزیابی سریع مصدوم‌ها. ببینید چه کسانی هوشیار هستند و مشکل خاصی ندارند و چه کسانی نیاز به کمک فوری دارند. در مرحله بعدی توقف خونریزی شدید رو در نظر بگیرید. اگه کسی خونریزی شدید داره با فشار مستقیم روی محل خونریزی رو کنترل کنید. اگه جعبه کمک‌های اولیه در اختیار دارید خب برای جلوگیری از عفونت و آلودگی زخم بهتره از گاز و باند استریل استفاده کنید. اما اگه نیست میتونید از هر پارچه دیگه، حالا شال، روسری استفاده کنید تا خونریزی رو کنترل کنید. یادتون باشه که خونریزی شدید در اولویت اول قرار داره و سریعا باید کنترل بشه. مرحله بعدی میریم سراغ تنفس و هوشیاری فرد. اگه فرد بیهوش است بررسی کنید که راه هوایی اون فرد یا مصدوم در واقع باز هست یا نه، نفس میکشه یا نه. اگه نفس نمیکشه یا علائم قلبی نداره یعنی نبض نداره سریعا باید CPR رو شروع کنید. CPR همون ماساژ قلبی ریویه که خب نیاز به در واقع یک ویدیوی جداگانه هست تا در مورد این CPR آشنا بشیم. پس اگه نبض و تنفس نداشت ماساژ قلبی رو با فشار آوردن به قفسه سینه شروع کنید و ادامه بدید تا کمک حرفه‌ای از راه برسه. مرحله بعدی مراقبت از شکستگی ها و آسیب هاست. برای این کار اجازه ندید مصدوم‌ها حرکت کنن مگر اینکه خطر فوری وجود داشته باشه، مثلا خطر انفجار یا آتش سوزی. پس بهتره که شکستگی ها و آسیب ستون فقرات رو ثابت نگه دارید. و اگه کسی در خودرو گیر کرده تا رسیدن امداد حرفه‌ای سعی نکنید اونو بیرون بکشید مگر اینکه مجددا خطر انفجار و یا آتش وجود داشته باشه. در مرحله بعدی اگه تا الان با اورژانس تماس نگرفتید سریعا با اورژانس تماس بگیرید که خب در ایران با شماره 115 تماس میگیریم و در کشورهای مختلف متفاوته. مثلا در ایتالیا با 118، در روسیه با 103، در عربستان، کانادا، مکزیک، آرژانتین و امریکا مثلا با 911 تماس میگیرن. سعی کنید اطلاعات دقیق بدید. اینکه اول از همه محل دقیق حادثه کجاست، دوم اینکه نوع آسیب چیه، یعنی اینکه چه اتفاقی افتاده و بعد از اینکه چند تا مصدوم وجود داره و وضعیت کلی اونها چطوره تا از طرف مرکز اورژانس آمبولانس کافی و مناسب اعزام بشه. مرحله بعدی آرامش دادن به مصدوم هاست که برای این کار با مصدوم ها حرف بزنید تا آرامش خودشون رو حفظ کنن. به صورت یه جنبندی کلی بخوام بگم میشه گفت اول از همه ایمنی خودتون رو حفظ کنید، بعد اگه خونریزی شدید وجود داشت اونو کنترل کنید، بعد سراغ بررسی تنفس و وضعیت هوشیاری فرد برید و اگه نبض و تنفس نداشت ماساژ قلبی ریوی رو با فشار آوردن به قفسه سینه شروع کنید و سپس با اورژانس تماس بگیرید و بعدم مراقبت‌های ثانویه مثل ثابت نگه داشتن و آرامش دادن به مصدوم‌ها. با رعایت این مراحل ساده میتونید جان یک نفر رو نجات بدید تا کمک حرفه‌ای از راه برسه. هر سوالی در این زمینه و مسائل مربوط به سلامتی داشته باشید در خدمت شما خواهم بود. اگه تجربه در این زمینه دارید ممنون میشم با ما به اشتراک بگذارید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا از آموزش‌های بعدی ما جا نمونید. مراقب خودتون باشید. بدرود.